بدخشان حس قشنگی مفرد به آدم می دهد. هنگامی که به این سرزمینی سرشار از تغنی و ترنم سفر می کنی، سبزی عشق را در هر برگش می بینی. شرشری دریای کوکچه‌اش با تو گپ می زند و کوههای بلندش از غرورشان قصه می کنند. اگر شاعر باشی در اینجا شاعرتر می شوی و اگر عاشق باشی عاشقتر. بدخشان بوی عشق می دهد، بوی مهربانی. مردمانش معنای انسان بودن را به پیمانه بیکرانه می دانند. دریایش آواز موسیقی جان را پخش می کند. درختانش تراوت را برای ریشه های زندگی صدقه می دهند و برگهایش به آدم گپ می زنند. بدخشان نه تنها دارای طبیعت زیبا، کوههای بلند، رودهای پرآب، دشتهای انبوه از علوفه، تاریخ درخشان و سرزمین قهرمانان و شاعران است، بلکه همه این زیبایی ها را مردمش تشکیل داده و خاصیتاً مردم بدخشان مردمان شجاع، صلح دوست، مهمان پرور، زیبا، رومانتیک، خوشخلق و هنردوست هستند. مهربانی در اینجا شناسنامه سیاسی ندارد و عشق با زبان پارسی سخن می‌زند. بدخشان را سخت دوست دارم به خاطر پامیر استوارش، به خاطر فرهنگ پربارش، به خاطر آدمهای سرشارش، به خاطر آزادگان سرسپرده و نامدارش. همه چیز در این مرز و بوم رنگ و بوی پارسی دارد. تنت بی بلا باد ای لاجوردستان شیر و ای لعلستان مهر. درود درود بر تو ای بدخشان نازنین.